This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 114. بشنوید و تکرار کنید. این صندلی ناراحت است. روی آن یکی بنشینید. هوشنگ اصولاً آدم ناراحتی است. مواظب او باشید. این یک تفسیر نادرست از شعر حافظ است. خوشحالم که بالاخره موفق شدید مقاله ناتمام خود را تمام کنید. دوست شما آدم بی‌دقتی است. در این شهر آدم بیکار نمیتوان پیدا کرد. همه کار دارند. چرا بیکار نشسته اید؟ این کلمه بی‌معنی را کجا دیده اید؟ بودن یا نبودن شما در اینجا مسئله ای را حل نمی کند. او مرد با شرفی است و هرگز خیانت نمی کند. او بی تو هیچ کاری نمی تواند بکند. من با شما هیچ کاری ندارم.